السلام ای ساکن محنت سرای کربلا، السلام ای ساکن محنت سرای کربلا، السلام ای مستمند و مبتلای کربلا، السلام ای هر بلای کربلا را کرده سر، السلام ای مبتلای هر بلای کربلا. جای آن باشد که گر بویند آید بوی خون، جای آن باشد که گر بویند آید بوی خون، تا بنای ده باشد از بنای کربلا. سرورا، سرورا با یاد لبهای بخون آلوده، سرورا با یاد، سرورا با یاد لبهای بخون آلوده، خوردن خون از تارم چون گیای کربلا. اجر من این بس که گر میرم شود سر منزلم، اجر من این بس که گر میرم شود سر منزلم، خاک پای جان فضا و دل گشای کربلا. با عرض سلام خدمت حضار محترم، سروران عزیز، نمازگزاران محترم، قبل از ایراد سخن، سال روز شهادت سید شباب اهل جنه، ریحانه رسول الله، مجاهد بزرگ و نستوه، مولود خاندان نبوت و شهید کربلا، حضرت امام حسین رضی الله عنه را خدمت شما سروران عزیز و عموم مسلمانان از صمیم قلب تسلیت عرض می کنم. از خداوند منان خواهانم که روح این سید بزرگ شهیدان رو پروردگار عالم همگام با کاروان ارواح شهدا محشور بفرماید. پروردگار عالم ما رو هم در اجل عظیم شهادت این ابرمرد تاریخ سهیم بفرماید. صحبت از حسین است. سروران عظیم حسین، بزرگترین معلم بشریت که درس ایثار و آزادی را تا قیام قیامت به رهروان راهش داد. حسین اون چراغ هدایت و کشتی نجات، حسین مظهر شجاعت و عدالت خواهی، حسین مقتدای آزاد مردان، حسین مظهر حمیت و عفت، حسین مظهر شهامت امت، حسین بود که درس استقبال ستیزی و اسلام دوستی را با قطر قطر خون خودش در جای جای تاریخ بیاندار گذاشت و همراه با بهترین عزیزان و خاندانش این درس تاریخ را تقسیم کرد. حسین مقتدای آزاد مردان و حسین رهبر و پیشوای انسانیت، حسین فرزند رسول معظم اسلام صلی الله علیه و سلم. سروران عزیز، حسین شخصیتی است که در طول تاریخ هیچ یک از فرق اسلامی و مذاهب حقی دنیا کوچکترین زبان گشایی را نسبت به این ابرمرد تاریخ نه در زبان، نه در بیان، نه در گفتار و نه در نوشتار و کتابت بر زبان نرانده و بر روی قلم و با قلم بر روی کاغذ ننگاشته است، بلکه حسین شخصیتی که همه فرق اسلامی همگام و موافق با یک دیگر به بیان شخصیت بزرگوار ایشان پرداخته است و ایمان و حقانیت حسین، آزادگی و ایمان واقعی حسین جزء ایمان ما اهل سنت است. محبت حسین سرلوحه زندگی ماست و عشق حسین در تار پود جوانان اهل سنت و همه مردان و زنان اهل سنت موج میزند. آری، حسین محبوب پیامبر، حسینی که رسول معظم اسلام در وصف ایشان می‌فرماید حسین منی و انا من حسین، اللهم احب حسینا، حسین از آن من است و من از آن حسین، دار خدایا حسین را دوست بدار و کسانی که با حسین محبت و الفت و دوستی دارند خدایا اون لحاف و پرده محبت خیش را یا بنای اونها هم بگستران در بگشار. حسین رضی الله عنه از اوان کودکی که قدم به عرصه وجود میگذارد از روزهای اول زندگی خودش مورد محبت و عطوفت و الفت بیوقفه رسول معظم اسلام قرار میگیرد، به جایی که بسا اوقات رسول معظم اسلام آرزوی دیدار حسین
سیما میکند. پیامبر خدا مشتاق است تا اینکه جمال جهان آرای کودک و ننه خودش را فرزند دختر و جگر گوشش حضرت فاطمه الزهرا را ببیند. آری بشنوید از زبان بزرگترین صحابی پیامبر خدا حضرت ابو هریره رضی الله عنه، این محدث بزرگ که در وصف حضرت حسین چه میفرماید. میفرمایند روزی از روزها رسول معظم اسلام در مسجد النبی تشریف آوردن، متوجه شدن که حسن و حسین این دوتا گل خوشبو و دوتا جوان اهل جنت در میان صفوف مسلمانان پیدا نمیشوند. پیامبر خدا سؤال میکنند بین حسن و حسین، حسن و حسین کجاست که رسول الله در فراخونها عشق میریزد و طاقت دوری حسن و حسین رو ندارد، لذا این دو بچه شوخ کجایند؟ هنوز کوچک بودن حضرت حسن و حسین، ناگهان در تلاش و تکاپو بودن که حضرت حسن و حسین دوان دوان به طرف رسول معظم اسلام آمدن و خودشان را با آغوش پدر بشریت و پدر خویش انداختن. رسول معظم اسلام هر دو را با آغوش گرفت. حضرت حسین فقط یک سال از عیز سنی با حضرت حسن تفاوت داشت، یعنی کوچکتر. پیامبر خدا حضرت حسن را به آغوش را و حضرت حسین را به آغوش چپ گرفتن. بعد از چند دقیقه هر دوشون دستان مبارکشان را در محاسن و در ریش رسول معظم اسلام داخل کردن و با پیامبر خدا مشغول بازی شدن. رسول معظم اسلام ناگهان پیشانی حضرت حسن را و لبان حضرت حسین را بوسه دادن و در این هنگام قطرات اشک دامن رسول الله را فیس و تلقیح. صحابه از قدر ای رسول خدا، گریه شما از چیز؟ فراق و درد شما از چیز؟ چرا شما در حالی که دوتا نوه شما در دامان شماست گریه می کنید؟ فرمود جبرئیل امین آمد و فرمود ای رسول خدا، خبر بسیار ناراحت کننده ای رو میخوام به سمع شما برسانم، شاید از این خبر ناراحت بشید، ولی حق است. و اون این که محبت این دوتا در قلب تو و در قلب امت جای دارد، ولی طولی نمی کشد که یکی را با زهر و سم به شهادت میرساند و دیگری را با شمشیر، شمشیری که الان اونجایی که لبان شما اونجا را بوسه میدهد، فردا شمشیر امتیان تو بر سر اون لبها قرار میگیرد و حضرت حسین را به شهادت میرساند و من محمد امروز به عزای شهادت حضرت حسین اشکانم سرازی شده است. آمین. این پیشینی گویی رسول معظم اسلام زنگ خطری رو در قلب و گوش و اعضا و جواره حضرت حسن و حسین به صدا درآوردن و نوید و خوشبختی و خوشحالی رو به اونها داد که سرانجام ما شهادت است. آری سروران عزیز، حضرت حسین و حضرت حسن رضی الله عنه مورد لطف و عنایت رسول معظم اسلام قرار میگیرد تا زمانی که رسول معظم اسلام دار فانی رو بلا میگیرد. اینها در واقع دوتا نوجوان بودند. بعد از این که حضرت رسول معظم اسلام دار فانی رو بلا میگوید، اگر ما بخواهیم تمام فراز و نشیب زندگی حضرت حسین رو خدمت شما سروران عزیز عرض کنیم، سالها به طول می انجامد و اما زندگی نامه اینها ناپایان. لذا ما فقط به مختصر زندگی اینها با توجه به این که امروز روز عاشورا و روز عاشورا مصادف با سال روز شهادت اون عمر مرد تاریخ هست، خدمت شما سروران همگام میشیم با زندگی نامه حضرت حسین رضی الله عنه. سلامت به دربار حضرت حسین رضی الله عنه در زمان خلافت حضرت ابوبکر، زمانی که اولین خلیفه مسلمانان، خلیفه برحق و پیامبر، حضرت ابوبکر صدیق زمام خلافت رو به دست میگیرد، حضرت حسین رضی الله عنه مردانه با حضرت ابوبکر همراه با پدرش بیعت میکند و در تمام میادین مردانه میجنگد. بعد از اینکه حضرت ابوبکر دو سال و اندی خلافت خودش را به اتمام میرساند و زمام خلافت به حضرت سیدنا عمر فاروق شیر اسلام میرسد، حضرت حسن و حسین باز هم نه تنها اینکه لب به هیچ گونه اعتراض و انتقادی نمیگشایند، بلکه مردانه با کاروان
در خدمت سید شهدا حضرت امیر المؤمنین عمر بن خطاب می باشد و در زمان حضرت عثمان خصوصا و به ویژه هنگامی که خطرات مرگ حضرت عثمان رو تهدید می کرد و مشرکین و منافقین و صفاییان فرزندان اون پس فطرت عبدالله ابن سبع خانواده و خانه حضرت عثمان رو محاصره می کنند، تنها ابر مردانی که شمشیر بکف به باد دلاور مردی و شهادت کامل آماده حراست و حفاظت از خانه امیر المؤمنین عثمان مظلومان و والله قسم یکی و دو تا از اون جانان حضرت حسن و حضرت حسین حضرت حسن و حسین در آخرین لحظات و زمانی که حضرت عثمان بالاخره خانهش تحت محاصره هست حضرت حسن و حسین اونجا هستن، حتی طبق گفته بعضی از روایات یکی از این دوتا بزرگواران برای دفاع از حریم و پاک و مقدس از آب رسول الله و حضرت عثمان رضی الله عنه اونجا زخمی میشن. لذا حضرت حسن و حسین میفهمن که اینها نایبان بر حق خلافت و کسانی هستن که رسول معظم اسلام در دنیا زمان حیاتشان اونها عرض مینهادن، لذا ما هم مثل پدر ما باید اونها عرض در زمانی که خلافت رو حضرت علی کرم الله وجهه میگیرد باز هم همگام با پدرش، زمانی که حضرت علی رضی الله عنه به شهادت میرسد حضرت حسن رضی الله عنه و حضرت امیر معاویه خلیفه شام هست. اینجا که حضرت حسن رضی الله عنه ابتدا زمان خلافت رو میگیرد، ولی بعد از اینکه به کاردانی و به مهارت و تجربه و ایمان و تقوا و اخلاص امیر معاویه عرض می‌نهد و واقف می‌شود، حضرت حسن رضی الله عنه مردانه زمام خلافت رو به حضرت امیر معاویه می‌سپارد. این نکته قابل توجه است. این نکته را تاریخ نویسان، محققین، مفسرین و کسانی که دمست حقیق و علم و فراست می‌زنند توجه کنند و لحظه ای محض بکنند. چرا حضرت حسن ریحانه رسول الله، حضرت حسن بزرگترین ابر مرد و دلاور اینجا زمام خلافت رو به معاویه می سپارد؟ آره، حضرت معاویه از دیدگاه حسن قلب منفور نبود، وگرنه حضرت حسن رضی الله عنه عقیده ما که با خدا قسم برای احقاق حق و ابطال باطل تا آخرین قطره خونش دفاع خواهد کرد و کرد، و نه تنها اینکه حضرت حسین از اینکه حضرت حسن زمام خلافت رو به علی معاویه سپرد حضرت حسین هیچ گونه اعتراضی نکرد که هیچ، بلکه حضرت حسن رضی الله عنه رو تحسین کرد که شما کار بسیار بجایی کردید، زمام خلافت رو به شخصی که لیاقت این کار را داشت شما سپرد کردید، وگرنه حضرت حسین رضی الله عنه و حضرت حسن قیام میکردن و بر علی امیر معاویه، در حالی که این عمل در زمانی و در بحبوحهی انجام میگیرد که اکثریت ثابت، اکثریت مسلمانان طرفدار حضرت حسن و حضرت حسین هست، و اگر جرقی و استارت جنگ به صدا در میآورد، اگر استارت جنگ رو میزند و والله قسم اصحاب رسول الله حاضر بودن برای دفاعی از حضرت حسین و حضرت حسن تا آخرین قطره خونشان دفاع کنند، ولی با این وجود، با وجود این که همه مسلمانان به طرف اینها بودن، حضرت حسن رضی الله عنه و حضرت حسین امامت و خلافت رو به حضرت امیر معاویه می سپارند. اما زمانی که خلافت از منهاج حقیقی و از راه حقیقی متغیر می شود و راه انحراف رو در پیش می گیرد و حضرت امیر معاویه در آخرین لحظات عمرشان امارت رو به حضرت امارت رو نعوذ بالله به یزید فرزندش می سپارد، اونجا حضرت حسین قیام و به قول الله بزرگوار اقبال لاهوری می فرماید چون خلافت رشته از قرآن گسیخت، حریت را زهر اندر کامی خواست آن سر جلوه خیر الیمن. اقبال لاهوری شخصیت کوچکی می سازد، میگه چون خلافت رشته از قرآن گسیخت، یعنی تا زمان ابوبکر، زمان عمر، زمان عثمان، علی و حضرت معاویه رضی الله عنه خلافت درست داشت منهاج حقیقی خودش را در واقع طی میکرد، ولی چون خلافت بعد از وفات امیر معاویه، چون خلافت رشته از قرآن گزیر، حریت را زهر اندر کام ریخت، خواست آن سر جلوه خیر الامم چون صحابه قبله باران در قدم
در زمین کربلا بارید و رفت، لاله در ویرانه ها تارید و رفت، تا قیامت قطع استبداد کرد، موج خون او چمن ایجاد کرد، خون او تفسیر این اسرار کرد، ملت خوابیده را بیدار کرد، رمز قرآن از حسین آموختیم، رمز قرآن از حسین آموختیم، ذاتش او جلوه ها آری این یک واقعیت سرمازی. چرا؟ سوال اینجاست، چرا حضرت امیر معاویه رضی الله عنه از اون جایی که میفهمید فرزندش یزید انسان ناخلف و بدکاری، چرا خلافت رو به فرزندش داد؟ جواب، جوانان این بحث ها رو بیشتر گوش بکنن، متوجه بشن با واقعیات واقف بشن. سلامات و بیان حضرت علی معاویه رضی الله عنه زمانی را فاق میکنند که یزید نماز تهجدش قضا میشد. اول کاری من نکرده به قول برادران شیعه و هم کمیر عقیده قائل است که دوازده امام هم نسبندن نخونده حضرت علی، حضرت حسن و حضرت حسین رو و بیا بعد امام جعفر رو امام کاظم رو بیا تا با این دوازده امام را هم در واقع نسبندن نخونده امامتون ها. و حضرت معاویه در واقع کار خلافی رو نکردن که خلافت رو بیزید دادن، ولی این شایستگی را زمان حیات حضرت امیر معاویه رضی الله عنه در وجود یزید میدیدن مردم. یعنی یزید در واقع اون زمان حیات معاویه یا از طرز پدرش یا به هر حال یا حتی ما میتونیم بگیم به طمع این که پدرش خلافت رو واگذار بکنه انسان امین درستکار و حتی در بعض نماز نماز تهجدش حتی قضا نمیشه، ولی به مجرد اینکه حضرت امیر معاویه رضی الله عنه آخرین وصیت حضرت امیر معاویه چی؟ جلال العیون ملا باقر مجلسی یکی از کتبه های بسیار بزرگ برادران شهید الله که این روایت از امیر معاویه را میارد، جلال العیون صفحه 348 یادداشت بکنم دوستان، میفرماید امیر معاویه رضی الله عنه به فرزندش یزید که یزید امکان دارد شما خلیفه قرار بگیرید، ولیکن قرابت حضرت حسین را نسبت حضرت حسین با رسول الله را فراموش نکن به این عنوان، لذا اگر شما خلیفه شدید و مردم به رأی داد، لذا از حرمت و منزلت و مقام و شرافت حضرت حسین فراموش نکن. اینها ادامت میشه، اینها رو میتونه ادامت رو میرسونه. حضرت معاویه آخرین لحظات روش آخرین وصیتش محبت و الفت یزید با حضرت حسین رضی الله عنه، زیرا اون خاندان از خاندان پیامبر هست. این یک واقعیت سرورانه است. لذا من به صورت مختصر خدمت شما سرورانه عرض می‌کنم. بعد از اینکه حضرت امیر معاویه رضی الله عنه وفات می‌کند، زمام خلافت رو یزید می‌گیرد، یزید 180 درجه متغیر می‌شود. یعنی اون یزید یزید دیروزی نیست. حضرت حسین رضی الله عنه در این زمان به مدینه منوره تشریف دارند. والی مدینه و اسفندار اونجا ولید هست. لذا ولید حضرت حسین رو اجبار و وادار به بیعت با یزید می‌کند. حضرت حسین رضی الله عنه از اونجایی که فراست بسیار بالایی داشتن دستور میدن که مقدار شما سر بکنید، فمن تأمل بکنم، تفکر بکنم، مسائل رو خوب باز بکنم، بعد دو کاری رو انتخاب خواهم کرد. لذا بعد از اینکه ولید روی امرش مصر هست که حضرت حسین باید بیعت بکنن، حضرت حسین رضی الله عنه مدینه رو رها کرده و به سوی مکه هجرت میکنه. بعد از اینکه به مکه مکرمه تشریف میبرن، کوفیان این انسانهای غدار تعداد زیادی نامه ارسال میکنن به جانب حضرت حسین که شما تشریف بیارید در کوفه، ما از شما حمایت خواهیم کرد. به یک و دوتا نامه سر بشد، بلکه 12,000 نامه، 12,000 نامه متفاوت از کران قوم و از بزرگان آورد که هر کدوم از اونها شاید هزاران نفر زیر بازوی خودشون داشتن. لذا شما بیاید، ما از شما حتما حمایت خواهیم کرد، بعد هیچ گوشی دلیل نخواهید داشت. حضرت حسین رضی الله عنه بازم از اونجایی که انسان بسیار متفکر و اندیشمندی بودن خودشون شخصا تشریف نبردن، بلکه حضرت مسلم عقیل رضی الله عنه را فرستادن که شما برید در کوفه و مسائل رو از نزدیک جویا بشید. حضرت مسلم حرکت میکنن، مسلم عقیل میان به طرف کوفه. هنگامی که وارد کوفه میشوند، در همون لحظات و ساعات اول غروب مسلم عقیل به کوفه، 10,000 نفر که در روایات میگن حدود 80,000 نفر با دست مسلم عقیل بی نیابت از امام حسین رضی الله عنه بیعت میکنند.
هشتاد هزار نفر در اون زمان جمعیت بسیار بزرگ بود، شهرها اینقدر بیشتر جمعیت. حضرت مسلم نحوی وقتی که این بالاخره قضیه رو جویا شد و مسئله رو اینجوری دید، رضا فورا نامه‌ای نوشت. هنوز مردم داشتن میان برای بیعت، چون صدها هزار نفر میومدن. رضا فورا نامه‌ای برای امام حسین نوشت که شما از فرصت استفاده بکنید و فورا مکه رو به قصد کوفه رها بکنید و ترک بکنید و فورا به کوفه بشید. به هر حال مسلم بن عقیل زنیده را کاملا فراهم کرد، مردم کوفه همه بیعت کردن، همه همگاه گفتن ما تا آخرین دقیقه خونمون رو دفاع خواهیم کرد. به هر حال حضرت امام حسین رضی الله عنه از اونجا که نامش رسید حرکت کرد، با وجودی که بسیار مخالفت کردن. حضرت عبدالولی عباس رضی الله عنه یکی از اون افرادی بود که مخالفت کرد تا سه بار الی چهار بار رفتن نزد حضرت حسین رضی الله عنه که شما حرکت نکنید، با قولی خود زیاد اعتماد نیست، اینها انسانهای ریاست طلب جاه و پست دوست، لذا اینها غدار و خیانتکارند، شما به اینها نباید اعتماد کنید. حضرت حسین رضی الله عنه علی رغم مخالفت شدید و اصرار بسیاری از صحابه مانند عبدالله ابن عباس، عبدالله ابن زبیر و بقیه بزرگواران، مکه رو رها کرد و به جانب کوفه اینجا رو بگذاریم و قضیه مسلم را عبید الله ابن یزید فرد معاویه از اونجایی که متوجه شد حسین رضی الله عنه اونجا پاتوق بسیار بزرگی رو برای خودش درست کرده و زمینه کوفه رو بالاخره مساعد کرده برای ورود خودش، فوراً عبید الله ابن زیاد رو میفرستد که شما بریم اونجا امارت کوفه را هم به عهده بگیرید. عبید الله ابن زیاد حرکت میکند به جانب کوفه، مردم به گمان این که این عبید الله شاید همون امام حسین است، مردم همه برای استقبال از حضرت امام حسین که در واقع امام حسین در کار نبود، عبید الله ابن زیاد بالاخره زمین آب رو مساعد کردن و رفراندوم بزرگ و اجتماعی عظیمی رو تشکیل دادن و از بکنم مراسم استقبالیهی با شرکت گسترده عموم مردم به ویژه فرهنگیان، رؤسای قبائل، معتمدین و رشتفیلان تشکیل دادن و همه اونها با این شعار السلام علیک یا بنت رسول الله، سلام بر تو ای پسر دختر رسول خدا، هنیئاً لک و مرحباً بک، خوش آمدی نسل گل محمدی به شهر ما، خوش آمدی. همه با این شعار به استقبال عبید الله ابن زیاد به گمان و خیال اینکه حضرت حسین است شتاب خراب. عبید الله ابن زیاد هنگامی که هجوم گسترده مردم را و ابراز احساسات اینها را نسبت به حضرت حسین رضی الله عنه مشاهده کرد، احساس خطر بود، لذا بدون اینکه حرفی بزنه و یا خودش رو معرفی بکنه به طرف کاخ و دست اونجا که رفت فوراً معتمدین رو جمع کرد و همه اونها رو با اونها صحبت کرد و اونها رو مورد تهدید قرار داد، از طرفی تشویق که اگر با او همکاری بکنن یزید فلان و فلان مال رو بهش میده و اگر مخالفت بکنن سر همه اونها رو از زیر شمشیر جدا خواهد کرد. سلام علیکم. ماشین هست شماره 63 جین 253 لطفاً رو جابجا کنه مزاحمه عبور و مرور نمایندگان هست. بله حضرت مسلم بن عقیل هنوز در کوفه قرار دارد، لذا توجه کنید عبید الله بن زیاد الهای او تهدید کرد، لذا بعد اینکه رؤسا رو خرید در واقع دست پی در پی جستجو و کنجکاوی و تلاش برای دستگیری مسلم برآمد که مسلم را دستگیرند. مسلم در خانه حالی ابن عروه قرار دارد، یکی از صحابه بزرگوار پیامبر حالی ابن عروه، لذا شخصی رو میفرسته که شامل حالی رو اهدا کنه. حالی ابن عروه به دربار عبید الله ابن زیاد میاد در حالی که با قلبی مملو و سرشار از ایمان و تقواست، لذا میگه مسلم پیش توست، میگه من از مسلم خبر ندارم، میگه بله باید حتما خبر پنهانی مسلم را به ما بگو. بالاخره حانی ابن عروه قصهش طولانی است، از این کار ابا میبرد، انکار میبرد، به جایی میرسد که عبید الله ابن زیاد او را تهدید به مرگ و یا قتل میکند. حضرت حانی ابن عروه میفرماید و من لا قسم اگر این مسئله با تک تک شدن جانم و جسدم مواجه بشود ولیکن از اون جایی که من در مکتب محمد رسول الله زانوی ترمز و شاگردی زدم و من از آیین محمد درس آزادی و درس تقوا و اخلاص و وفای به عهد رو یاد گرفتم و من لا قسم اگر این مسئله با اتمام جانم مالم آبروی
بگویم وجاهت من مواجه بشه، حاضر میشم و همه اونها رو از دست بدم، ولی اون عهد و اون پیمانی که با خدا و با رسولش بستم هرگز قادر نیستم اون را بشکنم. الله الله بله رضا حرکت میکنن و حضرت حامیم و اول رضی الله عنه را با شمشیر در فرسش و اون را به شهادت میرسن. هنگامی که حالی ابن عرفه به شهادت رو میرسن، خبر شهادت وزیره حالی ابن عرفه به مسلم میرسن. مسلم کلن هوادارانش رو جمع میکنن، 80,000 نفر رسید به 4,000. 4,000 نفر فقط به عنوان هوادار مسلم قرار گرفتن و از مسلم داشتن حمایت میکنن. بالاخره با اینها صحبت کرد، حرکت کردن داخل کوچه، ناگهان اون بزرگان اونها اون رؤسای طوائف از بالای قصر عبیدالله ابن زیاد صدا کردن که مسلم رو رها بگویید وگرنه کلک همه شما کنده است. لذا اینا هم مسلم را یکی رها کردن تا آمد به 300 نفر. بازم با همین 300 نفر رفتن تا در قصر رسید به 30 نفر. 30 نفر هوا تاریک شد و روشن شد، دید یک نفر هم دوره برشید. اوه مسلم ابن عقیل تنها وقتی خودش را تنها دید، مسلم ابن عقیل بالاخره تنها مستر حیران قریب سرگردان داخل این شهر، خودش را بالاخره از این کوچه به اون کوچه میزد تا اینکه جا و مأوا و پناهگاهی براش پیدا بشه، تا اینکه در خانه آمد با حالت تشنگی و خستگی و حالت بسیار بسیار متعلق و دردناک. لذا در اونجا بود که بلاخره زنی در رو باز میکنه، مسلم ابن عقیل را میره، شما من مسافری هستم گرسنه، مسلم ابن عقیل هم بیاد کنید. بلاخره این زن مسلم ابن عقیل رو پناه میده و از اون جایی که این زن غلام و ارباب کنیز یکی از محمد ابن اشعث هست، لذا جریان را به محمد ابن اشعث میگه که من مسلم در خانه ماست. محمد ابن اشعث هم فورا این خبر را بسن عبیدالله ابن زیاد میفرستن و عبیدالله ابن زیاد بالشکرش بلاخره خانه محمد ابن اشعث رو محاصره میکنن و حضرت ارباب مسلم ابن عقیل را بیرون میکشن. ابتدا جنگ بسیار مختصری در میگیرن و تعداد بسیار زیادی از اونها را به درک واصل میکنن. به هر حال مسلم ابن عقیل بلاخره زخمی میشن و روانه دارالخلافه میشن. اونجا که میرن مسلم ابن عقیل متوجه می شود که بالاخره شهادت حتمی است، مرگ به انتظار او نشسته. لذا بدون هیچ گونه باکی و بدون هیچ گونه ترس و واهمه عاشقانه کلمه شهادت را می خواند و فقط 3 تا وصیت اینجا می کند. اولی که وصایای حضرت ابوبکر مسلم العقیل که من فقط به مهمترین نکته و وصیت رو اشاره می کنم و اون اینکه حضرت حسین رضی الله عنه عازم بالاخره کوفه شدن و از مکه بیرون آمدن، لذا عمر بن سعد رو وصیت کرد شما حتما چون به ما قول کشید شخصی را بفرستید و مانع ورود امام حسین به کوفه بشه و نگذارید امام حسین این بلایی که من مبتلا بشم فرزند رسول الله به این بلا مبتلا بشه. لذا بعد اینکه بالاخره سفارشات خودش را کرد، عبیدالله ابن زیاد با وقاحت و جرأت و گستاخی زیاد دستور داد که اسعدو فوق القصر و اغلبو عنقه، بالای قصرش ببرید و اعدامش کنید. لذا عبیدالله ابن زیاد طبق دستورش مسلم ابن عقیل را به بالای قصر راند. لذا دست شمشیر را داد دست بحران ابن بکیر که با این شمشیر سرش را از تنش جدا کرد. بحران ابن بکیر حرکت کرد با شمشیرش به سوی حضرت مسلم ابن عقیل، چند قدمی زد شمشیر را برد بالا، ولی شمشیر برای ابد پایین بود. دست بکران ابن از بکران بکیر برای ابد شر شد و خوش بودن جاش پایین. الله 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 نفر دوم حرکت کرد با شمشیر قصد که جگر مسلم را کرد، هر روز حمله نکرده بود، جگرش فقران زد و خون از دماغ و بینش بیرون آمد و به درک باسته شد. سومی شخص شاهی تراری شمشیر را به کف گرفت و بر فرق مسلم فرود آمد و بعد این که کلمه شهادت را خواند جام شهادت را نوشید و حضرت مسلم ابن عقیل هم دار خالی را بداد. ولی به هر حال حضرت حسین از این طرف حرکت کرد. هر دو حسین رضی الله عنه آمدن، اما هنگامی که وقتی که به بطن رمله رسیدن عبدالله ابن یحسان برادر رضایی شاه به جانب کوفه رهسپار کرده که شما اخبار کوفه را برای ما بازگو بکنید. ابن یحسان حرکت کرد و آمد به طرف
کوفه عبید الله ابن زیاد خبر شد، لذا شخصی را به نام حسین ابن نمیر با لشکر بسیار بزرگ فرستاد و از اوپر عبدالله ابن یتان را دستگیر کردند و آوردند. حضرت امام آمد جلو به سعدیه که رسید، بکر اسدی را ملاقات کرد که یکی از هواداران امام. از بکر اسدی پرسید که از مسلم چه خبر؟ هنوز از مسلم از امام خبر ندارد. امام فکر میکنه هنوز مردم همه منتظرش هستند و همه بیعت کردند و همه زمین مساعد شده برای. لذا از بکر بن عتبه بالاخره از بکر پرسید که شما خبر کوفه را برای ما بازگو میکنید؟ احوال کوفه را جویا شد. ناگهان اشعار بکر سلامی شد. حسین سوال کرد تو چرا گریه میکنی؟ فرمود مسلم دو سه روز است که جام شهادت را نوشیده است. امام حسین وقتی تو خبر سهمگین داشتیم مانند جرقه و صاعقه بسیار بزرگی بر فرق حسین فرود آمد و حسین اونجا بود و فهمید غداری و خیانت اهل کوفه را و بالاخره تعدادی خواستن مراجعت بکنند، ولی حسین فرمود نخیر، ما به جلو میریم، یا پیروزی یا شهادت. لذا به جلو رفتن تا اینکه حضرت حسین رضی الله عنه با لشکر چندین هزار نفری به سرکردگی عره بن یزید پر فرزند یزید مواجه شد. لذا متوجه شد کسانی که برای امام نامه ارسال کرده بودند که امام به کوفه بیاد، امروز شمشیر به کف گرفتن و بر علیه امام با لشکر عره بن یزید قرار دادن. اینجا هنگامی که امام اوضاع و آشفته حال و دگرگونی ها عزم بازگشت و مراجعت کنند ولی نگذاشتند. عبید الله ابن زیاد قرب ابن یزید ممانعت کرد که من آمدم تو را نزد عبید الله ابن زیاد بدم. حضرت حسین رضی الله عنه فرمود ای غداران، با سخنرانی و خطابتی بسیار گرم و حماسی بلد اونها رو خطاب قرار داد که من قصد آمدن به کوفه را نداشتم و من نمیخواستم به کوفه بیام، ولیکن اصرار و الحای پیش از حد شما من رو به اینجا کشون. شما زمانی که به من احتیاج داشتید من رو خواستید، ولی امروز میبینم که دارید خیانت میکنید. ولی حر بن یزید هنگامی که سخنرانی موجز و سخنرانی بسیار بلیغ و فطیر امام رو مشاهده کرد که میخواد در قلب هوادارانش بالاخره تأثیر به صدایی بگذارد، جلوگیری میکند و مانع سخنرانی امام میشد و با این جمله خطاب میکند که ای حسین، هر کاری که دلت میخواد بکن، من آمدم برای دستگیری تو و ترافیش و عبیدالله ابن زیاد. لذا روز محرم، دهم محرم و روز عاشورا سال 69 هجری هست. حضرت امام رضی الله عنه با 70 تن از یاران و از دوستان و اهل بیت و خاندانشان، کسانی که اکثریت اونها رو خاندان درجه یک، فرزندان حضرت حسین علی اصغر، علی اکبر و برادران حضرت حسین، حضرت ابوبکر، حضرت عمر، حضرت عثمان، اینها برادران حضرت حسین رضی الله عنه، یعنی فرزندان علی بودن. علی رضی الله عنه 32 تا فرزند داشتن که قسمت و تعدادی از فرزندانش به نام ابوبکر، عمر، عثمان که منابع موثق اهل تشیع این را اذعان می‌کنند. لذا اینا همه همگام با یکدیگر 88 نفر از لحاف به درک واصل میکنند و بعد اون که میدان کارزار گرم میشوند، سپاهیان حضرت امام حسین یکی پر از دیگری شهادت طلبان جلو میرود و تعدادی از اونها رو به قتل میرسند تا اینکه لشکر و سپاه حضرت حسین تضعیف میشوند و ضعیف میشوند و حضرت حسین رضی الله عنه با لبانی تشنه از چند روز در مسیر راه حرکت کردند، آب و غذایی نخوردند، صحرای کربلا، صحرای خشک برم یزرعیز و شاید روزها آب به انسان نرسه. لذا حضرت حسین رضی الله عنه با لبانی تشنه به جانب آب رفتن. لحظات اول نوع آب طلب کردن، حضرت حسین جوان مردانه سخاوت، جوان مردی حسین را نگاه کنید و حتی به دشمنان ما آب بدید. حضرت حسین رضی الله عنه اینگامی که مرگ و شهادت را جلوی چشمانش مجسم دید به جانب آب رفتن تا اینکه آب بنوشند، لبانی که رسول معظم اسلام بوسه داده بودند بر لب آب گذاشتن که آب بنوشند. ناگهان تیری از جانب لشکر شلیک شد و بر فرق حضرت امام حسین قرار گرفت و با گفتن کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله، خدایا دشمنان من را و دشمنان دینت را به سزای شوم اعمالش برسان. حضرت امام حسین در حالی که فرزند کودک نوزادش در بغلش بود و داشت نمازش میکرد، بیرحمان بر اون نوزاد هم رحم نکردن. حضرت حسین رضی الله عنه را به شهادت رساندن، ولی این کارش به همینجا بسنده میکردن.
عبید الله ابن زیاد دستور داد تا اینکه سر حضرت امام حسین رضی الله عنه را از تنش جدا بکنند، سری که لبان مبارک رسول الله اونجا قرار گرفته بود، لبانی که لبان رسول الله را اونجا را لمس کرده بود، پیشانی که چهره مبارک چهره انور رسول الله اونجا را بوسه داده بود، برداشتن و از تنش جدا کردن و با چوبی برداشتن لبان امام حسین را به این طرف و اون طرف حرکت می دادن و سر امام حسین را به طرف یزید روانه کردن و برای یزید به عنوان هدیه فرستادن. اما زمانی که یزید این واقعی را دید لعنت کرد عبید الله ابن زیاد را که والله قسم من به این مرحله را راضی نبودم که امام حسین را شهادت برسانند، بلکه فقط من دوست داشتم فقط امام حسین را دستگیر بکنند، وگرنه به شهادت امام حسین حتی یزید هم اعتقاد به عنوان نداشت و راضی نبود. لذا از اینجا بود که ماتم و عزا نوخانی و روزخانی و به سر صدا زدن، خانه یزید را پوشان و همه شروع کردن به گریه کردن و سر صدا زدن و سر و سینه را چاپ دادن. لذا امام حسین رضی الله عنه در 60 سال شصتی خود دم و محرم بود و عاشورا جام شهادت را با 70 روز از یارانش در صحرای کربلا چشیدند و به شهادت رسیدند. لذا السلام ای خاک، السلام ای ساکن مهنت سرای کربلا، خدایا درود و سلام و تحیات ما را به محضر بزرگترین پیشوای بشریت و امام شه سواران دنیا حضرت امام حسین رضی الله عنه برسان. اما وظیفه ما چیست؟ وظیفه ما چیست در قبال این فاجعه بسیار بزرگ؟ فقط در دو جمله با قرآن خلاصه می کنم که یا ایها الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة، ای کسانی که ایمان آورید هنگام فرارسیدن مصیبت ها با دو نقطه بزرگ شما متوسل بشید، اول صبر و دوم نماز. لذا حادثه امام حسین شهادت امام حسین از بزرگترین مصیبت هایی است که بر پیکر وجود مسلمانان بلاخره پایین آمده و خود آمده. لذا ما مسلمان موظفی که در این ایام سر و بردباری رو پیش داریم از خدا من متعال آنالیم که روی عدد امام حسین رضی الله عنه را در جناب صدیقین و شهدا محشور و فرماید و ما رو از تابعین و هواداران و محبان حضرت امام حسین رضی الله عنه قرار بدهد. و آخر دعوانا الحمدلله رب العالمین. سلام به قرآن حتی وقتی خدمت سهران مسابقه را اعلام کرده بودیم که ما یک از دوری دوستان بستنیم، ولی که دوستان ادعا کردم که وقت کم هست، این سوال هست، لذا این مسابقه را تمدید بکنیم تا چهارشنبه آینده، یعنی چهارشنبه آخر وقت همه باید خواهران در کتابخانه قسمت خواهران و برادران به کتابخانه قسمت برادران حتما در واقعی مسابقه را تمدید بکنیم. کسانی که همزن نگرده مسابقه مناسبت سالود و شهارت امیر مومنان از کمان به خطاب برقرار شده، لذا جمعید نفیس بودوستان اعلام خواهد شد. کسانی که هنوز این برگه ها در اینا بکردن از اینا دریافت بکنه، هنوز 5 روز دیگر با 20 تا 4 شنبه آخر وقت برادران برادر وقت باید. دوستان سوال بکنن از دیروز که بنده خدمت سران آدم یک سری تلفن خانه ما برادره اشغال از همین سوالات بودم و خانه اینکه خود ما رو راحت بکنم. دوستان دیگه کم رو آنمایی و کنارا چند من دو سه سوال رو که به نظر من اینکه مشکل هست نظر مورد به نظر مکیر آسونه دو دایی آن خدمت سرانی برادره از اینکه بیه اینه من بگم پارتی باده شد به همه بگم موضوع همه هست و هر حال کسی گلایی باقی نمونه. نوشته سوال 13، این گفته ای کدام یک از مورخین معروف شیعه می باشد؟ این گفته چه گفته مورخ می شود؟ زماندار بزرگ دانشمند عادل عمر بن خطاب آن درد به حضرت علی اعتماد داشت که هرگاه به حال سفر می کرد حضرت علی را در مدینه با این مقام شهید کرد. جواب این